سلام علیکم دوستان. قسمی که در شروع ویدیو دیدین، در این ویدیو برایتان نشان میدیم که چگونه چنین یک اینتروی حرفوی برای کانال یوتیوب خود بسازیم یا جور بکنیم. برای دانستن این پس لطفاً تا آخر ویدیو ما را همراهی نمایین و اگر تا هنوز کانال ما را سابسکرایب ننمودین لطفاً کانال ما را سابسکرایب نمایین. بعدا دوستان برای ساختن این از اپلیکیشن کوین ماستر استفاده میکنیم. این اپلیکیشن در پلی استور گوشی تان موجود است و اگر میخواین که بدون واترمارک این اپلیکیشن را دانلود یا اینستال بکنین، لینک آن را من در قسمت دیسکریپشن ویدیو میگذارم، از آنجا میتوانین که این کار را انجام بدهین. زمانی که اینستال کردین و بعدا که باز بکنین، این قسم یک صفحه برای شما نشان داده می شود. و در اینجا بالای گزینه کرییت نیو کلیک میکنیم و بعدا در قسمت بالای گزینه اولگی را انتخاب میکنیم، بالای آن کلیک میکنیم. بعدا در قسمت بالای دکمه نکست کلیک میکنیم. بالای دکمه نکست که کلیک کردیم، در اینجا بالای گزینه اولگی ایمیج کلیک میکنیم. بعدا از اینجا یک بک‌گراند را انتخاب میکنیم. بک‌گراند سیاه را انتخاب میکنیم، بالای آن کلیک میکنیم. بعدا در قسمت بالای علامه کراس یا ضرب کلیک میکنیم. در اینجا بالای بک‌گراند خود یک بار تب میزنیم و طول آن را به اندازه 10 یا 12 سانتی متر انتخاب میکنیم. 12 ثانیه یا سکند دوستان. بعدا در قسمت بالای علامه تیک کلیک میکنیم. در اینجا تایمر خود را میاریم به قسمت شروع ویدیو، ابتدای ویدیو. باز در اینجا بالای گزینه لیر کلیک میکنیم. در قسمت بالای گزینه میدیا کلیک میکنیم. گالری گوشی ما باز میشود. این بار لوگوی یوتیوب چینل خود را وارد میکنیم. من لوگوی یوتیوب چینل خود را وارد میکنم، شما لوگوی یوتیوب چینل آن را وارد بکنین. در اینجا اندازه آن را کوچکتر میکنیم، سایز یا اندازه آن را، و بعدا در قسمت پایین طول آن را به اندازه طول بک‌گراند خود برابر میکنیم، به اندازه طول بک‌گراند خود. بعدا در قسمت بالای علامه تیک کلیک میکنیم. بالای علامه تیک که کلیک کردیم، باز این را میاریم از شروع، تایمر خود را از قسمت شروع لوگو و بک‌گراند میاریم، در قسمت قرار میدهیم. در اینجا بالای گزینه لیر باز کلیک میکنیم. بعدا در قسمت بالای گزینه میدیا کلیک میکنیم. باز گالری موبایل ما باز می شود. دوستان این بار تمپلیت را که برای ساختن این اینترو استفاده میکنیم، آن را در اینجا انتخاب میکنیم. تمپلیت را که به خاطر ساختن این اینترو استفاده میکنیم دوستان، لینک آن را من در قسمت دیسکریپشن ویدیو میگذارم، از آنجا شما در گوشی یا در موبایل خود دانلود بکنین و به همین طریقه که من میسازم به همین طریقه شما بسازین. تمپلیت را که دوستان استفاده میکنیم یک تمپلیت نان کاپی رایت استرایک است، یعنی اگر شما این تمپلیت را استفاده بکنین هیچ نوع کاپی رایت استرایک از طرف کسی شما دریافت نمیکنین. با خیال راحت و آرام شما از این تمپلیت استفاده بکنین. من تمپلیت را انتخاب میکنم، انتخاب کردم. حال در قسمت بالای این گزینه اسپلیت اسکرین کلیک میکنم و بعدا در اینجا بالای دکمه فول اسکرین کلیک میکنیم، بالای این دکمه. بعدا در قسمت بالای گزینه تیک کلیک میکنیم. بالای گزینه تیک که کلیک کردیم، بعدا در اینجا بالای تمپلیت خود باز یک بار کلیک میکنیم دوستان. در اینجا کمی پایین میایم، در قسمت پایین یک گزینه به نام کروماکی است. بالای گزینه کروماکی کلیک میکنیم و این دکمه را به این طرف میزنیم فعال شود. بعدا در اینجا یک گزینه دیگه کی کالر است به نام کی کالر، این رنگ به رنگ آبی است. بالای این گزینه کلیک میکنیم. در قسمت رنگ گرین را یا سبز را انتخاب میکنیم، بالای آن کلیک میکنیم. بعدا در قسمت بالای علامه تیک کلیک میکنیم. در اینجا دوستان کمی قسمت ای را به 53 میکنیم، 52 انتخاب میکنیم و دکمه بالاییش در قسمت کمی به طرف میاریم، 36 انتخاب میکنیم، 36. بعدا در قسمت بالای علامه تیک کلیک میکنیم. اگر ما به این سمت بیاییم، به این سمت دوستان در قسمت میبینیم که لوگوی ما در اینجا قرار گرفته، اما لوگوی ما اندازهش خورده است. باید اندازه لوگوی ما به اندازه دایره که در اونجا موقعیت داره به اندازه آن دایره باشد. ما بالای این دکمه بالای گزینه لوگوی خود در این قسمت یک بار تب میزنیم. بعد اندازه آن را به اندازه آن دایره که در اونجا در پشت سر موقعیت داره به اندازه آن برابر میکنیم.
اگر از شما بزرگ باشه با کوچک بکنین، اگر کوچک باشه بزرگ بکنین، به اندازه اون دایره برابر بکنین. بعدا در قسمت بالا بالای علامه تیک کلیک میکنیم. بالای علامه تیک که کلیک کردیم در این قسمت پایین میبینین که طول تمپلیت ما کوچک است، کم است و طول بک‌گراند و لوگوی ما طولانی است. دوستان ما طول بک‌گراند و لوگوی خود را به اندازه طول به تمپلیت خود میکنیم. در اینجا بالای تمپلیت خود یک بار تب میزنیم، بعدا به آخرین نقطه تمپلیت خود میرویم. در اینجا بالای گزینه لوگوی خود دبل تب کلیک میکنیم، دو بار تب میزنیم، بعدا اندازه اون را کوچک میکنیم و این بار بالای لوگوی بک‌گراند خود دو بار تب میزنیم و طول آن را در قسمت کوچک میکنیم، برابر میکنیم برابر با تمپلیت خود. بعدا در قسمت بالا بالای علامه تیک کلیک میکنیم. حال میخوایم دوستان در قسمت پایین لوگوی ما نام یوتیوب چینل ما همچنان باشد. برای انجام دادن آن شما بیاین در قسمت اینجا که تقریبا 4.4 سکند یا ثانیه باشد یا 4.5 ثانیه یا 4.3 ثانیه در این موقعیت ها. بعدا در اینجا بالای گزینه لیر کلیک بکنین، در این قسمت بالای گزینه تکست کلیک میکنیم. در اینجا نام یوتیوب چینلتون هر چیزی است در اینجا نوشته بکنین. بعدا در قسمت بالا بالای گزینه اوکی کلیک میکنیم. بالای گزینه اوکی که کلیک کردیم نام یوتیوب چینلمون در قسمت میاد، در قسمت پایین میاریم جابجا میکنیم و اگر خواسته باشین از اینجا میتونین سایز آن را خرد یا بزرگ بکنین. دوستان میخوایم که فونت این رو تغییر بدیم. در قسمت بالا بالای گزینه دبل ای کلیک میکنیم و در اینجا بالای گزینه صرف در قسمت پایین یک گزینه است، یک سکشن است، بالای آن کلیک میکنیم. بعدا در اینجا یک فونت است به نام سنزل بلک، بالای این گزینه کلیک میکنیم. اگر این فونت رو شما در اینجا پیدا نکردین در قسمت بالا بالای این آیکون که استور کلیک بکنین. در اینجا انواع و اقسام فونت رو شما میتونین پیدا بکنین. اول در قسمت بالای سکشن صرف کلیک میکنیم، بعدا پایین میایم در قسمت پایین فونت خود را میتونیم پیدا بکنیم. پایین در اینجا که آمدیم در اینجا فونت هست، بالای آن کلیک بکنین. این فونت رو در اینجا گزینه دانلود برایتون نشان داده می شود، در بالای دانلود کلیک بکنین، در گوشیتون دانلود شود یا اینستال شود. زمانی که اینستال کردین بعد از اینجا بک میکنیم و عقب میایم و در قسمت بالای گزینه صرف در قسمت پایین کلیک میکنیم. بعدا در اینجا بالای گزینه سنزل بلک گزینه آخرگی کلیک میکنیم. بعدا در قسمت بالا بالای این آیکون کلیک میکنیم. فونت را انتخاب کردیم. حال میخوایم که دوستان به فونت خود یک انیمیشن بدهیم. قبل از اینکه انیمیشن بدهیم طول آن را در اینجا کمی طولانی است، این را به اندازه تمپلیت خود برابر میکنیم. بعدا در اینجا بالای گزینه این انیمیشن کلیک میکنیم و در قسمت پایین میایم یک انیمیشن آن را انتخاب میکنیم به نام لیتر بای لیتر، بالای آن کلیک میکنیم. تایمینگ آن را در قسمت انتخاب میکنیم 1.5. بعدا در قسمت بالا بالای علامه تیک کلیک میکنیم. اگر خواسته باشین که رنگ فونتتون رو شما تغییر بدهین در اینجا بالای این گزینه تکستتون کلیک بکنین، در قسمت بالای این آیکون کلیک بکنین، رنگ فونتتون رو شما میتونین از اینجا تغییر بدهین. فقط یک تنظیم دیگه مانده دوستان، در اینجا بالای گزینه سیتینگز کلیک میکنیم. بعدا در اینجا بالای گزینه ویدیو کلیک میکنیم. در قسمت گزینه ویدیو فید اوت را به طرف میزنیم فعال شود و در قسمت تایم آن را 1 ثانیه انتخاب میکنیم. بعدا در قسمت بالا بالای علامه ضرب یا کراس کلیک میکنیم. تمام تنظیمات رو انجام دادیم. حال یک بار چیز خود را پلی میکنیم، میبینیم که چگونه دوستان ساخته شده. ببینید که دوستان چقدر یک ویدیو حرفوی اینتروی حرفوی جور شده. با این طریقه شما میتوانید که اینتروی حرفوی برای کانال یوتیوب خود بسازین. دوستان اگر خواستین که این را سیو بکنین، در گالری خود سیو بکنین، در قسمت بالا بالای این آیکون کلیک بکنین. بعدا در اینجا HD 1080 رو انتخاب بکنین، در اینجا 30 رو انتخاب بکنین، در قسمت پایین بالای گزینه سیو کلیک بکنین، در گالری گوشیتون سیو میشه یا ذخیره میشه. تا ویدیوهای بعدی الله حافظتان.